زبیر پسر عمه پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله، پسر عمه امیرالمومنین صلوات الله علیه، زمان پیغمبر در خدمت پیغمبر خدا بود. بعد پیغمبر خدا تا 25 سال با امیرالمومنین بود. نقل نشده ازش چیزی، نشنیدم ندیدم. اما امیرالمومنین صلوات الله علیه که حکومت ظاهری پیدا کردن، این میخواست چون پسر عمه امیرالمومنین یه حکومتی جابش بدن، ندادن. اوقاتش تلخ شد، قهر کرد، جنگ افروزی کرد بر ضد امیرالمومنین. نعوذ بالله. جنگ جمل یکی از ارکانش زبیر بود و عاقبت به شر شد و العیاذ بالله. اما اون که عاقبت به خیر شد، یکیش حر ابن یزید ریاحیه. حر ابن یزید ریاحی اگر توبه نکرده بود، امام حسین صلوات الله علیه توبهش نپذیرفته بودن، در ردیف ابن زیاد و ابن سعد و اینا بود.